بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز و مهربان، در این بخش میخواهم به طور خلاصه براتون در مورد چشم بند و هوش بند و گوش بند صحبت کنم که وقتی که هی کار میکنین در نهاد چشمه که پت کرده در داخل میریم، اکثرا ما دو صدا را میشنویم که ایره حرفا صدای دل و صدای نفس است که میگیم دل جایگاه خداست و نفس جایگاه شیطان و دل به قوه نور کار میکنه که میگیم اصحاب نور و نفس به قوه نار کار میکنه که میگیم اصحاب نار. و از چی میفهمیم؟ کلیپ قبلی را که ببینید در قسمت احکام و 7 حکمی که وجود داره همراه 7 غریزه، وقتی که اونا را عملی کردیم، وقتی که دل باز شد به قوه نوری، 7 صفت ما با از خود آشکار میکنیم که اولینش که این ثابت میکنه که دل بیدار هست. هی 7 عبارت از همانت، انسان همین میباشند، صداقت، عدالت، غنا، شجاعت، هدایت و رشد. و در اجتماعی که نار حاکم باشه، اکثریت مردم به اصحاب نار باشن، یعنی به قوه نار کار کنن در نتیجه زنده بودن نفس، در او جوامع یا در او فامیل یا در او شخص 7 صفت وجود داره که خیانت است، دروغ، ظلم، فقر یا ناداری، نوع فقر عرفانی، ترس، گمراهی و زوال. و در بین از این دو قوه عقل است که مهار کننده هست و به حساب انتخاب کننده هست، یعنی make choice میکنه، انتخاب میکنه که با دل بیدار بسازه. عقل اندر حکم دل یزدانی هست، چون ز دل آزاد شد شیطانی هست. یعنی وقتی که عقل با دل وصل شد و وجود به قوه ناری، به قوه نوری کار کرد. یعنی قوه نوری کار کردن چیست؟ که وقتی که جسمن ما اکسیژن میگیریم و کربن میتیم، اما اگه این حالت است که دل کار میکنه که باعث حیات هست و قوه نوریست و همین 7 صفت، ای از نقطه نظر معنوی ما براتون میگم که همین 7 صفت همانت، صداقت، عدالت، غنا، شجاعت، هدایت و رشد ما از خود متصف میکنیم. اما با مجرد که نار حاکم میشه و نفس حاکم میشه به قوه ناری، ما دفعتا چی میکنیم؟ با روح خود اکسیژن بیرون میکشیم و کربن داخل تیر میکنیم. یعنی وقتی که کربن در داخل وجود بیاید، مثل حالت است که مار بگزه، یعنی تمام حجرات پر از کربن میشه و این باعث مرگ تمام حجرات میشه. به همین شکل در روح و روان عین کار میشه. وقتی که خیانت و دروغ و ظلم و فقر و ترس و گمراهی بود، نتیجهش زوال هست. و به حساب هزیم ما ببینیم که در تمام جوامعی که وجود داره، آیا ما اصحاب نور هستیم یا اصحاب نار هستیم؟ با قوه نوری کار میکنیم یا با قوه ناری کار میکنیم؟ و بسیار جالب است که به طور خلاصه براتون بگویم که در داخل مغز ما شما 4 هورمون خوشحالی داریم و 1 هورمون احساس بد داریم که هورمون احساس بد به نام کورتیزول یاد میشه که وقتی که در اثر موجودیت افکار بد از یک محیط بد با فامیل بد و جامعه بد ما احساس غم میکنیم، احساس ترس میکنیم، احساس خشم میکنیم و احساس نفرت میکنیم. و هر قدری که محیط استیمولیت کرده میره، این افکار در نهاد ما انداخته میره، این افکار باعث تولید از این میشه. و او خاطر مقدار زیاد ادرنالین ما دائم افراز کرده میریم از غدوات فوق الکلیوی خود، که ادرنالین مثل که اکثر ما کسی که قار میشه، خشمگین میشه، میگیم خونت کثیف نکو. به خاطر که ادرنالین که افراز شد، ما دفعتا آماده به حمله و جنگ میشیم و آهسته آهسته این عادت وجود ما میشه که حتی وقتی که ما نمیخوایم هم وجود ما بر از این که ادرنالین را که تولید کرده غدوات فوق الکلیوی میخواد که افراز بکنه، چی میکنه؟ در حالت خواب یا بیداری همو
تخیلات را میاره که افکار بد و تصاویر بد از مموری یا از حافظه ما میکشه میاره برای دیسپلی یا نشان دادن و دفعتا ما شروع میکنیم که یک چیز را بانه بگیریم، قار شویم و هورمون افراز کنیم. در مقابل 4 هورمون خوشحالی است که یکی به نام دوپامین یاد میشه که انرژی برای شکار، حمله و برای هدف رسیدن است. وقتی که ما میخوایم به یک هدف برسیم و آمادگی میگیریم برای رسیدن به هدف علمی، سیاسی، اقتصادی که هدف امروزی است، ما شروع میکنیم افراز دوپامین و همین افکار باعث افراز از این هورمون میشه. و بعد از او اندورفین است که هورمون است که به خاطر وقتی که درد را جای یک زخمی میشه در وجود ما، این هورمون افراز میشه که درد برای 15 دقیقه احساس نکنیم تا برای ما مقاومت بده. بعد از او با 15 دقیقه احساس میکنیم باز افراز میشه و 15 دقیقه دیگه تا ای که کمک میرسه. و دیگه اکسیتوسین است که هورمون است که باعث پیدایش اعتماد میشه و باعث ارتباط سالم میشه که اعتبار و اعتماد که در اثر ارتباط سالم آمو خاطرات است که با اشخاص سرکار داشتیم که اینا اعتبار داشتن، اعتماد داشتن و مردمایی بودن که ارتباطات سالم داشتن و ما او اشخاص در فامیل خود یا در جامعه خود داشتیم و همو اعمال و حرکات باعث میشه که ما هورمون افراز کنیم و خود خوش احساس کنیم. و دیگه سیروتونین است که 2 حالت داره که اعتکا به خود هست، در عین حال غرور و مهم دانستن خود است که اگه واقعی باشه که واقعا ما عالم باشیم و مهم باشیم چیزی بسیار زیاد خوب است، اما میتونه که به حساب غلط فهمی هم شود که به شکل دیگه هم توجیه شود که اتکا به خود به شکل منفیش یا غرور به شکل منفیش، غروری که بیسش به بی علمی باشه نه به علم داشتن، غروری که در نفسش شکستگی و تسلیم است تفاوت داره با غروری که خود از دیگر را برتر بدانیم، غرور شیطانی و غرور رحمانی اگه تقسیمش کنیم. با او خاطر باید متوجه باشین که در دماغ ما یا در مغز ما 5 احساس هست که خوشی، غم، ترس، خشم و نفرت و تمام دیل ها یا معاملاتی که ما در طول روز میکنیم تمام از این 5 حالت همیشه احساس میکنیم و اگه در بین از این 5 حسه که میکنیم که خوشی و غم و ترس و خشم و نفرت هست، در بین از اینا اگه همیشه حاکم خوشی باشه، خوشی توهم با غم، ترس توهم با خوشی، خشم توهم با خوشی و نفرت توهم با خوشی، اصلا نفرت نیست و اصلا ترس نیست و اصلا خشم نیست، چون در نفس از او خوشی هست و خوشی از چیز، از یک حقیقت ما خوش میشیم. و خاطر اگر حاکم خوشی باشه، اما اگه بجز خوشی یکی هزیدگاه هزیره ما بالای خود حاکم میسازیم، غم یا ترس یا خشم یا نفرت وقتی که وجود ما را درایو میکنه یا کنترلش به دست میگیره، اونجا هسته که خوشی تحت شعاع قرار میگیره و باعث تمام بدبختی ها همی حالت است و نفهمیدن اینمی کلید هایی که هست که از نقطه نظر مذهبی و علمی وجود داره. امید دارم که همینا را طبقه بندی کرده در روی یک کاغذ کلپ اثر پلی کنین ببینین و چشم و گوش و هوش بند کرده در نهادتون هی مسائل میتونین که بیافین، هی صداها را میتونین بشنوین و با هر کدامش آشنا شوین و زندگی خوش و خوشبخت داشته باشین. از همه مهمتر رابطه خوب با خود داشته باشین و بعدا وقتی که رابطه خوب با خود داشتیم و فکر و عمل نظر ما یکی شد،
که توحید است در نهاد، و از اون میتونیم که توحید در فامیل و اجتماع هم با وجود بریم، البته با کسایی که میخواین. خواست دیگران هم خیلی مهم است. زیادتی وقتتان نمیگیرم، براتون خوشی، آرامی، سعادت با تمام اعضای فامیلتان میخوایم و انشالله در تماس می باشیم. خوش و آرام باشین. خدا حافظ دوستای عزیز و مهربان.